سلام به قسمت دوم خوش اومدید. خب قسمت اول که تمام شد، این قسمت دومه. آره تو این قسمت داریم میریم سمت آبشار، پیاده روی تو جنگل رو داریم و مرسی از نگاهتون. سابسکرایب یادتون نره. Avocado! Nice ببین لیگه. خبر چرا اینجا هر وقت من میارم تو اینو میگیری من دارم میبرم. بگی دوباره دو. خب نریم بچه ها، بریم تا اون بالاش بریم ببینیم چه خبر هست. خطرناکه لیزا شروین خوش بعد از اینکه یه آبتنی درست حسابی کردیم، مسیر روبرو آبشار رو رفتیم جلو. دیدیم هر چقدر میریم جلو بازم میره جلو دیگه خلاصه از یه جایی به بعد دیگه نرفتیم جلو. آره مرسی از نگاهتون. من تشکر میکنم، من آدم قدردانیم واقعا. شما هم باید قدردانی کنید با لایک کردن، کامنت گذاشتن. ممنون میشم بهم پیشنهاد بدین، چه میدونم سوال بپرسید. هر سوالی بپرسید من جواب میدم. به خدا مرسی. یا همینطوری میره دیگه، معلوم نیست تا کجا ولی میره، فقط میره دیگه. بعد از یه روز خیلی جذاب و پرپیمایش آبشار و فلانی حرفا شب خوابیدیم. فیلم نگرفتم از شب. از خواب من اگه میخوایم فیلم ببینیم بهم بگید، کامنت کنین، اینم فیلم میگیرم. حالا دیگه چیکار کنم، اب نداره. صبح بیدار شدم، رفتم اطرافو یه دوری زدم و یه اتصالی برقرار کردم. پامو گذاشتم تو آب، دست و صورت شستم، برگشتم تو چادر. چقدر خوشگلی تو آخه.
سلام. پایان برنامه.